امروز میخوام بهترین پلاگین هایی که برای میکس و مسترینگ حتما باید ازشون استفاده بکنید و بهتون معرفی بکنم و اگر ضعفی هم توشون هست حتما بهتون میگم، مزایاشون هم بهتون میگم که چرا میگم حتما باید ازشون استفاده بکنید. و در نهایت یه دونه پلاگین هم هست که من خیلی دوستش دارم، تو همین لیستی که الان میگم هستش، ولی حالا آخر ویدیو میگم کدوم بود. خیلی هاشون قبلا آموزشاشو گذاشتم، حالا توی توضیحات یا این بالا کارتشو میذارم که میتونید برید ببینید. خیلی هاشون هم نذاشتم یا در آینده میذارم یا ساده‌ن، چیز خاصی نداره. یه نکته الان یادم اومد قبلش بگم، سلسله مراتب نداره، یعنی من اینی که اول میگم قرار نیست بهترین باشه از نظر من یا مثلا فرقی بکنه با اونها دیگه. من همینطوری یک لیستی نوشتم میگم به ترتیب. و یه مورد دیگه هم این که من همه پلاگین های میکس و مسترینگی که توی دنیا هست رو نمیخوام معرفی بکنم. اونایی که نظر خودمه و به نظرم کاربردی استفاده بکنید خوبه، اونها رو معرفی میکنم. ممکنه خیلی از پلاگینا باشه که من اینجا نداشته باشم و معرفی نکنم، دلیل بر این نمیشه که اون پلاگین بد باشه یا مثلا عیب و ایرادی داشته باشه و این حرفا. خب اولین پلاگین، یعنی پلاگین ها چون یک مجموعه است، فاب فیلتره. خیلی شاید مطمئن بودین که من اولی همین فاب فیلتر رو میگم به چند دلیل. اول از همه این که این فاب فیلتر همه چی داره، کمپرسور داره، دی اس ار داره، لیمیتر و سچوریشن و اکولایزر و مولتی بند کمپرسور و دیلی و ریورب هم جدیدن اضافه شده، یعنی چند ماهه یا یک سال نمیدونم، ولی خب اخیراً اضافه شده. همه چی داره. خب این که از این، یعنی شما همین مجموعه فاب فیلتر رو داشته باشید انگار کلی از پلاگین هایی که توی میکس و مسترینگ لازم دارید رو دارید. حالا چرا اینقدر فاب فیلتر خوبه و همه جا میبینینش و همه پیشنهاد میدم، منم همین اول دارم میگمش. یک، محیط خیلی ساده و کاربردی و کاربری پسندی داره، یعنی همه خوششون میاد از محیطش و ساده است. یعنی شما اگر مبتدی هستید حتما در ابتدای کار باید فاب فیلترها رو نصب بکنید، حالا بعداً برید سراغ بقیه پلاگینا، پک ویو یا مثلا ایزوتوپ اوزون یا بقیه پلاگین هایی که هستن، چون این محیطش خیلی ساده و قابل فهمتر نسبت به اونها. جدا از اون، در کنار این سادگی باز امکاناتش هم خیلی زیاده، یعنی یه طوری طراحی شده که کسی هم که حرفه‌ای شده این پلاگین کاملا همه امکاناتی که میخواد و بهش میده. مثلا من همین کمپرسورش رو اگر بیارم، ببینید حالا دی اس رو چرا آوردم، کمپرسورش رو اگه بیارم میبینید که یه امکاناتی داره که هیچ کمپرسور دیگه ای نداره، ولی شما اصلا لازم نیست بیاید توی این بخش سایت چن. من خودم هم خیلی وقتا اصلا از این استفاده نمیکنم. شما همینجا میتونید با همین دوتا نابش کارتون رو راه بندازید. به همین دلیل خیلی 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 فاب فیلترها پیشنهاد میشه. یکی دیگه از دلیلاش هم اینه که سخت افزارتون رو بهینه استفاده میکنه، رم کمی میبره و سی پی یو هم همینطور کم میبره. پلاگین‌های فاب فیلتر رو هم آموزشاشو گذاشتم، تمام پلاگین‌های مهمش رو توی پلیلیستش اینجا میذارم یا تو توضیحات، حتما برید ببینید، خیلی مهمه. پلاگین بعدی که میخوام بهتون معرفی بکنم یک کمپرسور به اسم OTT که یک نوع کمپرسور خاصه که یه طور دیگه کار کمپرسور رو انجام میده. معمولا شما تو کمپرسور داینامیک های بلند و داینامیک هایی که بلندتر هستن رو میاریم پایینتر تا به این داینامیک هایی که پایین هستن برسن و صداتون یکسان بشه. این دسته از کمپرسورها میان داینامیک های پایین رو میارن بالا تا به این داینامیک های بالاتر برسن، یعنی از بالا و پایین میان داینامیک ها رو به هم میرسونن. اسم انگلیسیش نمیدونم چی میشه، upward یا upward. به شما 3 تا باند مختلف داده، های، مید و لو. کامل میتونید اینجا کنترل بکنید، ترشولد و گینش رو میتونید کم و زیاد بکنین. اینجا میتونید حتی میزان اعمال شدن و اینپوت و اوتپوتش رو بدین. خیلی تنظیمات پیشرفته‌ای نداره ولی خیلی جا به کارتون میاد، مخصوصا همین OTT. ماکسیموس FL استودیو هم میتونید این کار رو ازش بکشید، ولی این یک حالت و رنگ و بوی دیگه ای داره، حتما اینو استفاده بکنید. حالا توی سبکای الکترونیک مخصوصا خیلی به کارتون میاد. پلاگین بعدی ایزوتوپ اوزون 9 مال شرکت ایزوتوپ، احتمالاً شنیده باشید اسمشو. خیلی پلاگین‌های باحالی میسازه. یه عیبی که داره سی پی یو و سخت افزار زیادی از شما استفاده میکنه، یعنی اگر سخت افزار ضعیفی دارید لازم نیست حتما از اوزون استفاده بکنید. اوزون نه، یعنی از پلاگین های ایزوتوپ. معمولا پلاگیناش سنگینه به جز چند تا که حالا جلوتر معرفی میکنم، ولی آپشن هایی که شرکت ایزوتوپ تو پلاگیناش میده آپشن های عجیب غریب و خاصیه، یعنی کلا شما توی بقیه شرکت ها زیاد نمیبینید. مثلا به صورت اتومات میاد موزیک شما رو مسترینگ میکنه، یا خیلی کارهای دیگه به صورت اتوماتیک میاد انجام میده.
یا یه امکانات بیشتری به شما میده. اینجا روی این به علاوه که میزنین تمام امکاناتی که توی مسترینگ شما لازم دارید و بهتون میده. اینم بگم که فقط توی مسترینگ لازم نیست شما اینو استفاده بکنید. من خودم این ایمیجرش رو به صورت جداگانه آوردم و توی تمام اینزرت ها و هر جا که بخوام ازش استفاده میکنم. معمولا توی میکس استفاده میکنم. تمام اینا رو میتونید به صورت جداگانه هم اد بکنید. پلاگین بعدی ملوداینه که احتمالاً باش آشناییت دارید. یکی از معروف ترین پلاگین، یکی نه دیگه، معروف ترین پلاگین برای کوک وکال و ویرایش صدا، حالا مخصوصاً وکال بیشتر الان هدف منه و خیلی آپشن‌های زیادی بهتون میده. محیطش خیلی باحاله. اگر عادت بکنید بهش، خیلی توی سبکایی که حالا رئال‌تر هستن، مثلا سبکای پاپ یا حالا سبکایی که خیلی اتوتیون شدید روشون انجام میشه، شاید خیلی کاربردی نباشه. البته که من بازم استفاده میکنم، ولی در کل خیلی حرفه‌ای، امکانات خیلی زیادی بهتون میده. اصلا نمیشه من الان بگم چه کارهایی باش میتونید بکنید، ولی حتی میتونید باش تحریر بزنید، نمیدونم کلی کار میتونید انجام بدید. 2 نسخه داره. وقتی نصب میکنید یکیش میاد روی دسکتاپ که به صورت مجزا و مستقله، یعنی نیازی به نرم افزار میزبان نداره. یکی هم همینه که وارد نرم افزارتون میشه، حالا FL استودیو یا کیوبیس یا هر چی. پلاگین نیوتون FL استودیو هم هست که مشابه همینه. اگر میخواین از پلاگین‌های FL استودیو استفاده بکنین، نیوتون مثل همینه. پلاگین بعدی اوتوتیونه که اگر میخواین تیون روی صداتون انجام بدید، یعنی میخواید لیزری بشه یا این همون لیزری شدن میشه دیگه، همین حالت‌ها و افکت‌هایی که معمولاً توی سبک‌های الکترونیک میبینید انجام میدن، تیون شدید میکنن و اینها، اکثرا با همین اوتوتیونه. یعنی برای تیون وکال مخصوصا معمولا وکال رو تیون میکنن دیگه. اوتوتیون معروف ترین و بهترینه. من خودم همیشه ازش استفاده میکنم. پیچر FL استودیو هم هست مشابهش که میشه این. آپشناش کمتر از اوتوتیون، ولی اگر میخواین از پلاگین‌های داخلی استفاده بکنید هست. این آموزشش رو تا حالا نذاشتم، ولی حالا نمیدونم شاید بذارم. اگه دوست داشتین تو کامنت ها بنویسید. پلاگین بعدی پلاگین خیلی باحال و کاربردی و عجیبه به اسم سوف 2. اینو هم چند وقت پیش آموزشش رو گذاشتم و تمام امکاناتش رو بهتون گفتم. کاری که میکنه اینه، توی بعضی صداها مثلا اینجا برای شما دسته‌بندی داره، پریست‌های مختلف، میاد به صورت هوشمند فرکانس های کثیف رو توی صدا پیدا میکنه و حذف میکنه. ببینید حالا الان این کاستومایز برای این صدای گیتار من نیستش، خب، ولی شما میتونید بیاید از تو پریستاش انتخاب بکنید که سازتون چیه. مثلا من میزنم گیتار فعلا، حالا نمیدونم این درست میخوره به این، ولی دقیقاً میبینیم میاد اون فرکانسایی که به نظرش کثیفه، یعنی از قبل بهش وارد شده، میاد اونها رو وقتی که میان حذف میکنه. پلاگین بعدی پلاگینی نیست جز ADPTR Metric AB. این پلاگین معمولا توی مستر به کار شما میاد، برای اینه که شما موزیک هایی که مشابه موزیک شما هستن رو وارد کنید بهش و با موزیک خودتون مقایسه بکنید در لحظه. یعنی هی بری روی A، هی بری روی B، انگار یه سورسی برای خودت داشته باشی. اینجا به همین تعدادی که اینجا مستطیل هست که فکر می‌کنم 16 تاه، آره دیگه، از همه جهات، از لحاظ استریو ایمیجینگ، از لحاظ داینامیک، لودنس، فرکانس و از تمام جهات میتونید با هم مقایسه کنید و ببینید که موزیکتون توی چه لولیه. چون بعضی وقتا ممکنه خودتون متوجه نشید اون موزیک توی اون سبکو که میشنوید، سورستون رو که میشنوین، متوجه ایراد کار بشید. پلاگین بعدی تونال بالانس مال ایزوتوپ و تونال بالانس کنترل. حالا این نسخه دومش هم هست، نوشته بود 2. این کاری که میکنه اینه، مثل همون قبلی فقط یه کمی متفاوت. شما اینجا دیگه بهش سورس نمیدید، خودش یک بازه های رو مشخص کرده برای فرکانس های لو، مید، های مید و های، که اینجا بهتون نشون میده موزیکتون توی چه لولیه. ببینید الان این صدای من بیسش کمه، خب چون مثلا موزیک نیست. لو میدش زیاده، های میدش یکمی کمه، های هم که اصلا کلا نداره. حالا اینجا میتونید سبکو بهش بدید، مثلا سبک پاپ یا ارکسترال یا مثلا جاز، هر کدومو که دوست دارید بهش وارد میکنید و این از قبل موزیک هایی که توی اون سبک هست رو شرکت بهش داده، سریع مقایسه میکنه. 2 حالت هم داره که اینجا میتونید بینشون جابجا بشید و ببینید که کدوم بهتره. خودتونم میتونید موزیک بهش اد بکنید و یک نتیجه از اون موزیکایی که شما بهش دادید میگیره، براتون اینجا قیاس میکنه. اینم پلاگین خیلی کاربردیه برای
مسترینگ. پلاگین بعدی یک پلاگین خیلی باحال به اسم ماکسیموس یا مکسیموس. من آخر تلفظ اینو 100% نفهمیدم کدوم درسته، ولی مال خود اف ال استودیو. خیلی پلاگین باحالیه و حتما کسایی که با اف ال استودیو کار میکنن که باید ازش استفاده بکنن. کسایی هم که با اف ال استودیو کار نمیکنن اگه راهی هست که اینو ببرن توی پلاگین، یعنی توی اون نرم افزار دیگه‌شون، حتما ببرن چون واقعا ارزششو داره. حالا چرا انقدر خفنه؟ چون هم مولتی بند کمپرسوره. ببینید شما اینجا 3 تا باند مختلف دارید، میتونید کمپرس کنید به صورت جداگانه. روی هر باند یه ایمیجینگ هم براتون گذاشته، اون بالا نوشته استریو سپریشن، یعنی میتونید ایمیجش رو هم کنترل بکنید. لوکات اینجا دارید، میتونید بازه‌هاتون رو تعیین بکنید که مثلا این باند هایم از اینجا باشه، باند لوم هم از اینجا باشه. هر باند رو به صورت جداگانه میتونید کمپرس بکنید. حتی اون حالتی که گفتم تقویت کنید صداهای زیر رو اینجا دارید. ببینید من اگر اینو خاموش کنم، ببینید اینجا تقویت میکنه و به این حد ترشهولدمون که میرسه باز دوباره جلوی صدا رو میگیره. اینجا خیلی بهتون آپشن میده. در کل پلاگین فوق‌العاده، حتما از این استفاده بکنید، چه برای مسترینگ، معمولا حالا برای مسترینگ، ولی چه توی میکس. من خودم توی میکس خیلی ازش استفاده میکنم. هیچ قانونی نیستش که بگیم ما اینو فقط توی مسترینگ بعد استفاده بکنیم. پلاگین بعدی دوباره یک مجموعه پلاگینه به اسم ورچوال میکس رک که یک مجموعه از پلاگین های آنالوگه، یعنی شبیه ساز آنالوگه که بهتون خیلی پلاگین های مفید و کاربردی میده که حالت وینتیج و کلاسیک دارن، یعنی همه اینا نسخه فیزیکیش هستش. محیط خیلی باحالی داره، جمع و جور مرتبه، یعنی شما همینو میارین توی خودش به ترتیب میتونید پلاگین‌های مختلفش رو اد بکنید، اضافه بکنید. اینجا براتون دسته‌بندی کرده اکولایزر یا داینامیک، حتی شکلش رو میتونید تغییر بدین که این به صورت تصویری براتون بیاره یا نه. به هر حال این یه آموزش جداگانه میطلبه. این محیط کاربریش A و B داره، سطل آشغال داره که میزنی همه رو دیلیت میکنی. اینها بیشتر پلاگین ها، یعنی مهمترین پلاگین های آنالوگ رو اینجا برای شما داره، دسته‌بندی کرده و میتونید استفاده بکنید. پلاگین یعنی رقیب که نشه بگیم، مشابهش پک ویو که اون از این خیلی معروف تره و طرفدارای بیشتری داره، ولی من خودم از این استفاده میکنم چون همین مرتب‌تره، تر و تمیزتره. کلا با این بیشتر جور شدم و مچ شدم. مال شرکت اسلیت دیجیتال هم هست که شرکت خیلی معروفیه. این ایکس ویر هم که این کمپرسور بود مال شرکت سرومه، همون سروم معروف که باش صدا سازی میکنیم و اینها. این ایکس ویر هم مال همونه. به هر حال اینم خیلی پلاگین باحاله. دلیل استفاده از این آنالوگ بودنشه. میدونید که خیلی وقتا پلاگین های آنالوگ و وینتیج کاربرد بیشتری دارن نسبت به این پلاگین های دیجیتالی، مثلا ماکسیموس یا فاب فیلتر. پلاگین های آنالوگ استفاده کنید بهتره. حالا اگه بخواین یه ویدیو جدا براش میسازم که چرا بهتره، ولی کاربردهای خاص خودشونو دارن. پک ویو هم پلاگینای باحال توش خیلی زیاده. یه مشکل، البته مشکل نیستش ولی ما بهش میگیم مشکل، یه مشکل که داره اینه که خیلی پلاگیناش زیاده. یعنی شما پک ویو که نصب میکنی با دنیایی از پلاگین ها مواجه میشی که خیلی هاشو نمیدونی چیکار میکنه. من خودم آخر خیلی از پلاگیناشو کاربردشو نفهمیدم و هیچ استفاده ای ازشون نکردم. ولی اگر نصب میکنید چند تا پلاگین خیلی باحالش که باش حال میکنید و حتما بیارید و استفاده کنید. پلاگین بعدی پلاگینیه که حالا برای میکس شاید خیلی کاربردی نباشه، ولی برای ملودی ساختن، خلاقیت، کارهای خلاقانه کردن خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. مشابهش گروسپیت اف ال استودیو و کسایی که از اف ال استودیو استفاده میکنن میتونن از اون استفاده بکنن، ولی من از این هم استفاده میکنم. محیط باحالی داره برای کسایی که ترپ کار میکنن، رپ کار میکنن، هیپ هاپ کار میکنن، سبکای اینجوری کار میکنن، خیلی به کارشون میاد. ببینید دیگه این با زمان کار میکنه. ببینید کلا ریتمش رو عوض کرد. ببین الان فعاله، الان خاموش. حالا رو این شاید خیلی جذاب نشده باشه ولی باحاله، از این حتما استفاده بکنید. یکی از معروف ترین ها توی سبک کاری خودشه. پلاگین بعدی دوباره از پلاگین های اف ال استودیو. کسایی که از اف ال استودیو استفاده میکنن که خوشبالشون، اینو راحت دارن. ادیسون که برای ادیت روی صداه، یعنی صدای ویو مانند مثلا فرمت ویو MP3 میتونید بهش اد بکنید و خیلی کارهای باحال
باش انجام بدید که دیگه اکثر کارهایی که شما روی صدا میتونید انجام بدین و این بهتون میده. باز دوباره چون مال خود اف استودیو مصرف رم و سی پی یوش خیلی کمه. الان ببین 1 اصلا انگار هیچیه. باش میتونید نویزگیری بکنید، میتونید بلور بدید، فضای عجیب غریب بسازید، برای رکورد میتونید استفاده بکنید، میتونید مثلا این تیکر رو بیای حذف کنید. حالا اینا که همه جا انجام میدن. اینو آموزشش رو گذاشتم، حتما برید ببینید و با تمام امکاناتی که داره آشناتون میکنم و هر چی که باید در موردش بدونید و بهتون میگم. پلاگین بعدی یه ریورب خیلی معروف و با کیفیت. ریوربا خیلی مهمه که یعنی ریوربا یه جوری هن که با هم واقعا فرق میکنن، چون دیگه خود فضاه و خیلی مهمه که خوب طراحی بشه، خیلی مهمه که طبیعی باشه، واقعا باحال باشه. این والهالا یه دونه از اون خیلی خفناشه، وینتیج نوشته، حالت کلاسیک داره. اینجا رنگش رو میتونید عوض کنید روی الان شبیه ساز 1970 1980 نوم، یعنی دیگه ریورب جدیدتر و تمیزتری بهتون میده. نابهای زیادی داره در مورد پارامترهایی که دیلی ها و ریورب ها دارن. یک دونه ویدیو گذاشتم که کامل همه پارامتراشون رو توضیح دادم، اون رو حتما ببینید. این یه دونه از ریورب‌های خیلی باحاله که حتما ازش استفاده بکنید. رنگ خیلی خاصی میده. من خودم از این معمولا وقتایی که میخوام صدا وسط ریورب باشه از این استفاده میکنم، وقتایی که میخوام ریورب رو سایت چین بکنم و اینطور چیزا میام از ریورب خود اف ال استفاده میکنم. این والهالا پلاگین دیگه هم داره که باحاله. من الان مخصوصا اومدم ریوربش رو گفتم چون از همش، یعنی من خودم فقط از ریوربش خیلی استفاده میکنم. پلاگین بعدی دوباره از شرکت ایزوتوپ. کلا ایزوتوپ پلاگینای باحال زیاد داره، مخصوص میکس وکاله، طراحی شده برای افکت دادن و میکس وکاله. ایزوتوپ نکتار نسخه سومشه، اینی که من اینجا دارم. آموزش در موردش گذاشتم و خیلی باحاله. یعنی من خودم برای وکال فکر نکنم وکالی بوده باشه که من توی میکسش از نکتار استفاده نکرده باشم. بهتون تمام آپشن هایی که ممکنه شما برای وکال لازم داشته باشید و میده. آپشن های خیلی زیادی داره. خودش باز به صورت جداگانه میاد براتون میکس میکنه وکالو. یه حالت مسک هم داره. حالا ایناش دیگه تخصصی تره. اینجا هم پریستاش اینجا میتونید استفاده بکنید. پلاگین بعدی که آخرین پلاگینمون هم هست که حتما بهتون پیشنهاد میکنم استفاده بکنید. آموزشش هم ساختم، چند تا آموزش قبلی تره. اینا همه لینکاش رو یا تو توضیحات میذارم یا این بالا. بعد از این ویدیو برید این پلاگینا رو ببینید که توی میکس و مسترینگ خیلی دستتون هم تندتر میشه، هم خیلی از امکانات که این پلاگین ها دارن و مطمئنم که نمیدونید. من خودم هم نمیدونستم اول، همش از اون پارامترهای اصلیش استفاده میکردم. بعدش مثلا فهمیدم که این کار رو هم مثلا میشه با این پلاگین انجام داد. این ترانزینت پروسسور مخصوصا مال اف ال استودیو هستش دوباره، ولی موارد مشابهش هست. نمیدونم الان چیزی تو ذهنم نیست بهتون بگم. عملکرد شبیه به کمپرسوره، ولی یعنی شاید بشه بگیم یک نوع از کمپرسورها هستش، ولی دیگه ترشهولد ندارید. کار کردن باهاش خیلی راحت تره. ببینید یه اتک داریم، اتک میده، یه ریلیز داریم و حالا دیگه اینجا گزینه‌های دیگه که توی همون ویدیو بررسیش کردیم. خیلی وقتا میتونه کارتون رو سرعت ببخشه. من خودم خیلی وقتا از این استفاده میکنم به جای کمپرسور. به نظرم جواب بهتری میده. همین الان شما هم تو کامنت ها بنویسید که کدوم پلاگینا برای میکس و مسترینگ به نظر شما بهتره و خودتون استفاده میکنین و باحال. بنویسید که باز بقیه میان از اونها هم استفاده میکنن و شاید من خودم هم مثلا ببینم آموزشش رو بعداً بسازم. پلاگین مورد علاقه خودم هم بگم، توی تمام پلاگین هایی که معرفی کردم ماکسیموس اف ال استودیو رو از همه بیشتر دوست دارم. خیلی خوب، لایک ویدیو و سابسکرایب چنل یا مشترک شدن به زبان فارسی میخوام متفاوت باشه و زنگوله بغلش با کامنت هم که گفتم بذارید. همین. دمتون گرم، تا ویدیو بعدی میبینمتون.